سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز قراره که گوشی دوجی S96 پرو رو با هم بررسی بکنیم. نمیدونم اسمش به گوشتون خورده یا نه. یه گوشی خیلی جون سخته، خیلی هم شبیه گوشی کاترپیلاره. دوجی شرکتیه که اسپانیاییه و توی سال 2013 شروع به تولید گوشی کرده. بعداً مقر اصلیش از اسپانیا رفته چین و داره کار تولید گوشی رو ادامه میده. خیلی گوشی خفنی به نظر میرسه. حالا در ادامه بیشتر اون رو بررسی میکنیم. خیلی جالب بهتون بگم که این گوشی قابلیت خیلی ویژه داره به اسم نایت ویژن یا دید در شب که اونم بعداً بررسی میکنیم. کلا میاد توی سری اسش دوجی یه سری قابلیت ویژه رو قرار میده. مثلا توی گوشی S97 پرو که بعد از این S96 معرفی شده یه متر لیزری قرار داده که میتونید مساحت و حجم و این ماجراها رو اندازه‌گیری بکنید که به نظرم خیلی جالبه. و خب درباره قیمتش باید بگم که در زمان رکورد کردن این ویدیو 9,900,000 تومانه که یه گوشی میان رده محسوب میشه. یه جورایی از طراحی اون شروع میکنم که خب خیلی متفاوته، خیلی سنگین، 310 گرم وزنمونه و ممکنه برای اونایی که وزن گوشی مهمه خیلی انتخاب خوبی نباشه. باید با این وزنش کنار بیاید. خوش دست هست چون که بغلش یه حالت خمیده‌ای داره، ولی این ظاهر خیلی خشن و خیلی قرص و جوندارشه که خیلی توجه آدمو به خودش جلب میکنه. پشتش یه ماژول دوربین 4گانه داریم به همراه 2 تا در واقع رشته LED که یکیش هم LED معمولی، یکیش اینفرارده که کمک میکنه اون دوربین دید در شب کارش رو به درستی انجام بده. و بعد لوگو NFC اینجا هک شده که خب این گوشی از NFC پشتیبانی میکنه به همراه یه سری آیکون که اشاره میکنه به قابلیت‌های این گوشی. لوگو دوجی رو داریم به همراه گواهینامه IP68 که خب مطمئنا این گوشی در مقابل آب و گرد و غبار و این ماجراها مقاومه. یه گواهینامه IP69K هم داره که نشون میده که در مقابل فشار و دمای بالا و پایین هم مقاومت داره. کلا اگر شرایط کاریتون سخته خوراکتون این گوشیه که به این زودی‌ها قرار نیست آسیب ببینه. سمت راستش پاور باتن رو داریم، دکمه برای کم و زیاد کردن صدا و سنسور اثر انگشت که به صورت جداگونه قرار گرفته. من ترجیح میدادم که اون دوتا با هم یکی باشن. بالای گوشی هیچی. سمت چپ درگاهی برای قرار دادن 2 تا سیم کارت به همراه یه دونه مموری میکرو SD به صورت جداگونه. یه ابزار خیلی جالبم توی جعبه دوجی قرار گرفته که میتونید به وسیله اون ابزاره این درگاه سیم کارت رو باز بکنید و مموری یا سیم کارتتون رو قرار بدید. یه دکمه کاستم هم سمت چپ قرار گرفته که میتونید اون رو ریمپ بکنید، هر کاری که دوست دارید انجام بده. با یه بار کلیک کردن، 2 بار کلیک کردن اپلیکیشن رو اگر دوست دارید باز بکنید میشه به واسطه این دکمه اون رو انجام داد. پایین گوشی هم یه دونه درگاه USB Type C رو داریم به همراه جک 3.5 میلیمتری که میتونید هدفون رو بهش متصل بکنید که به واسطه درپوش پلاستیکی بسته میشه که آب نره داخلش. یه آویز هم توی جعبه قرار گرفته که توی این قسمتی که اینجا نارنجیه میتونید متصل بکنید و اون بندش رو بندازید توی دستتون که توی شرایطهای سخت احتمالاً گوشی از دستتون سر نخوره. خب میرسیم به پنل جلوییش که خب خیلی جالبه. دوربین سلفیش به شکل قطره‌ای قرار گرفته در حالی که بالای دیسپلی جای خالی وجود داره که فکر می‌کنم میتونستن دوربین سلفی اونجا قرار بدن، ولی به خاطر ظاهر مدرنی که احتمالاً این حالت قطره‌ای داره دوجی تصمیم گرفته که این کار رو انجام بده. یه صفحه نمایش HD داریم که LCD خیلی رزولوشن بالایی رو نداره، 270 ppi، بنابراین اگه خیلی به صورت حرفه‌ای می‌خواید محتوا تماشا کنید شاید این گوشی بهترین گزینه برای شما نباشه. اما خب این HD بودنش باعث میشه که مصرف باتری خیلی کمتری رو داشته باشه. البته یه باتری با ظرفیت خیلی بالا توی این گوشی قرار گرفته، 6350 میلی آمپر ساعت که 2 روز و کامل باهاتون همراهی میکنه به همراه شارژر 24 واتی که اونم توی جعبه است. نزدیک 2 ساعت و 10 دقیقه طول میکشه بتونید این گوشی رو از 0 تا 100% شارژ بکنید. ولی خب ظرفیت باتریش خیلی فوق العاده است که البته خب وزنش هم واقعا سنگینه. اگه بتونید باش کنار بیاید میتونه بعضی جاها خیلی به دردتون بخوره. یه نکته دیگه هم که راجع به این صفحه نمایشش وجود داره اینه که با گوریلا گلاس پوشونده شده و علاوه بر اون فیلمی که روش میندازید یا اون اسکرین پروتکتوری که روش میندازید خیالتون راحته که به این زودی‌ها قرار نیست آسیب ببینه. و خب درباره فضای ذخیره‌سازیش باید بهتون بگم که 128 گیگابایت حافظه‌شه که خب همونجوری که اشاره کردم میتونید به وسیله مموری میکرو SD اون رو افزایش بدید و البته رم اون که 8 گیگابایته، بنابراین اپلیکیشن‌های مختلف رو میتونید همزمان اجرا بکنید و گوشی کرش نکنه و به راحتی اونها رو پیش ببرید.
میرم سراغ عملکرد این گوشی و مهمترین نکته چیپستش G90 مدیاتک G90 که تقریبا توی یه رده با چیپست 720 جی اسنپ دراگون قرار میگیره که توی گوشی مثلا گلکسی A52 استفاده شده. قیمتاشون خیلی شبیه به هم دیگه. از بابت عملکرد و گیمینگ و این ماجراها دغدغه‌ای رو نباید داشته باشید. به راحتی میتونید اپلیکیشن های مختلف باش اجرا بکنید، باش بازی بکنید. گرم هم نمیکنه. درسته که مثلا این بدنه قطورش باعث میشه که آدم فکر بکنه که گرما ازش خارج نمیشه، ولی نه، این اتفاق نمیفته و میتونید راحت باش بازی بکنید. یه سری شخصی سازی هایی رو هم دوجی اومده روی این گوشی انجام داده. با اندروید 10 عرضه میشه این گوشی و مثلا یه دونه باندل اپلیکیشن آوتدور تول باکس توش نصب شده که بهتون یه سری قابلیت رو میده، چه میدونم نقاله و در واقع تراز و سنجش صدا و این ماجراها که اونا رو خودتون هم میتونید بعدا نصب بکنید، اما به صورت پیشفرض توی این گوشی وجود داره و رابط کاربریش خیلی ساده است و شبیه اندروید خام. اپ دراور ندارید که اونا رو بکشید بالا، همشون مثل گوشی iOS توی صفحه اصلی قرار گرفتن که میتونید اونها رو شخصی سازی بکنید. میرم سراغ دوربینای این گوشی که خب اون دوربین دید در شب هم توی همین بخش قرار میگیره. اول ماجرا به همون دوربین میپردازم. این که این امکان رو به شما میده وقتی که همه جا تاریکه بتونید به واسطه اون دوربین دید در شب و اینفرارد ببینید، قشنگ اون محیطتون رو روشن میکنه. نمیدونم به درد کیا میخوره، ولی خب عملکردش کاملا درسته و کاملا محیط رو روشن میکنه. خیلی جالب بود برای من داشتن یه همچین امکانی توی گوشی، میتونه برای بعضیا جذاب باشه. و خب میرم سراغ بقیه دوربینایی که توی این گوشی قرار گرفته. دوربین اصلی 48 مگاپیکسلی که یه مقدار داینامیک رنجش محدوده، اینو باید در نظر بگیرید. یه مقدارم وایت بالانسش به سمت سردی حرکت میکنه، اینم نکته ایه. اون رابطه کاربریش هم خیلی باهاش کار کردن راحت نیستش، ولی خب میتونید سویچ بکنید روی دوربین اولترا واید. یه دوربین اولترا واید 8 مگاپیکسلی داره که اونم دقیقاً داینامیک رنجش همون جوریه و خیلی کیفیت عکس بالایی رو بهتون نمیده. از اون ور ماجرای دوربین 2 مگاپیکسلی برای عکاسی ماکرو داریم که اون هم باید بهتون بگم که اتوفوکوس نداره و عکاسی باشه مقدار سخته. اکسپوژر رو هم نمیشه توی اون دوربین تغییر داد، بنابراین کلا عکاسی ماکرو با این گوشی کار سختیه. و درباره دوربین اصلیش دوباره باید بهتون بگم که وقتی که میخواید از این سوژه عکاسی بکنید اتوماتیک میره رو حالت پورتریت مود که یه مقدار ممکنه که اذیت کننده باشه، مگر اینکه سویچ بکنید روی حالت UHD که توی رابطه کاربری این گوشی قرار داره و بهتون عکسی با یه مقدار جزئیات بالاتر رو میده. کلا سیستم دوربین این گوشی میتونم بهتون بگم که در حد گوشی‌های اقتصادی خوبه، نه میان رده، که خب اینم نکته‌ایه برای خودش. البته که میتونید با رزولوشن 4K هم باش تصویر برداری بکنید، لرزشگیر الکترونیکی هم داره و دوربین سلفیش هم خیلی عملکرد معمولی رو در اختیارتون قرار میده. و آخرین نکته اینه که راجع به تصویر برداری این گوشی باید بهتون بگم که اتوفوکوسش عمل نمیکنه. نمیدونم حالا این گوشی که دست من اینجوریه، چون توی وبسایتش من چک کردم نوشته شده که فیس دیتکت اتوفوکوس داره، ولی خب موقع تصویر برداری من باید خودم اون نقطه فوکوس رو تغییر میدادم، به صورت اتوماتیک این اتفاق نمیافتاد که امیدوارم با یه آپدیت این موضوع حل بشه. خب بعد در نهایت بهتون بگم که S96 پرو به درد اونایی میخوره که خیلی شرایط کاری سختی دارن. برای همه نیست این گوشی، برای اونایی که واقعا این بدنه قرص و جوندار براشون یه پارامتر مهمه. دوربین و صفحه نمایش رو میذارم کنار، ولی خب یه باتری با ظرفیت خیلی بالا بهتون میده که خب زودم شارژ میشه. یه چیپست خیلی خوب در اختیارتون قرار میده که دیگه دغدغه‌ای برای بازی کردن و اپلیکیشن‌های مختلف و این ماجراها ندارید. و البته همونجوری که بهش اشاره کردم بدنه این گوشی که خیلی جذابه و فکر میکنم که حالا خراب نشه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. امیدوارم که بهتون کمک کرده باشه. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کناریش رو هم بزنید. میتونید توی کانال یوتیوب ما ویدیوها رو با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.